ایو سخت است مفهمم دوری از وطن، درد است مفهمم دوری از وطن، غم دارم مفهمم دوری از وطن، جنگ است مفهمم از نوامنی و وطن. پیر شدی وطن من بین جنگ و جهاد، دردای تب و گوبر من درد تو در جانم. حکم مادر داشتی بودیم زیر بال و پر، حسرت دوریت در دل خودم مادم. سخت برای یک مادر دوری فرزندش، سخت است تغییر میکنن دین و فرهنگ تمام فرزندانت از غم تو سوختن. صدای تیر و تفنگم که شده دلیل سردردت، قوم شده ازبک تاجیک پشتون هزاره، هر روزشان تر میشه و برشان عذابه. گلگی تردید کردن از پیش رفتن، جنگ شروع شد و ندیدم پایان کشتاره. 4 قوم و 4 زبان و 2 دین مختلف، گلگیشان خسته شدن از آوارگی. سخت از پیش گوشت باشه آجی دشمنه، کل قوما گرفتن به سوی مرگ و مادگی.